خونی دل خو لیکمونه از خونی دل خو لیکمونه د یاد زو گریهونه بې وفا هیچ کس نیه د دنیا بس خدا قسمت را لیکمونه د گریه و زاریم بدلی نموشه د گریه و زاریم بدلی نموشه خدا از خدایی خو فیصله مونه تو هزار کس هستی خدا تر خوش بیله تو هزار کس هستی خدا تر خوش بیله از خاطر است تو احترام زورم مونه تو سوچ چه کس تو رو خوش داره تو سوچ چه کس تو رو خوش داره از خاطر است تو سر پیش دنیا تامونه تنها از درد ما کس خبر نیه تنها از درد ما کس خبر نیه بازم از خاطر درد ما لیکمونه از خانه پر شدم واپسی ندارم خواست دعا دارم دعا گو ندارم مسافر شدم منزل ندارم درد دارم مگر یار ندارم زندگی رای پرخون شده لیکن تیر کنم باید دیگر راه ندارم لفظ بیا اگرچه ندارم حرف دعا بلده یار دارم اعلان مردوی خو خود مکنم خوش کنم چه قس غمخوار دارم پیدا نمید نه قبر ماره من مردم مقام خاص ندارم التجای مرگ گناه است تنها از خدا دیگه خواست دعا ندارم خوش ممای خندای تو صدقیم زو لبای تو او پورا شوقم زدوی تو ناراض شدوی و ناز دادوی تو چی ما روی خاور اوشنم کد او د خواهم آمدوی تو شادوخت بگم یا بگم انجل این نام چیز نیه ده برابری نام تو لیکه کنم نام خدا نام تو ترس مخروم کس الزام نز نبله نام تو دهی دوی دی خواستوی من چی مایخ نشان ده دوی دی دادوی تو افسوس چی می مردم بال نشد موستو را جدا خوش مردم آشد ده خوام مای و یادای تو پورا شاو گریه کدم برای تو نماز شب بخوانم یا گریه و التجا کنم کشته مرا او دیدای تو تنها تای عالمی دوار مونه برای تو خدا دیگه درد نده قبول کنه هر دعای تو فریاد دل کد یادی بابایی امشاو ده یاد مماین انتظار استم که ده پیش مماین مردم نو نامشته ولی ما یتیم مگه که مبارکی نام مماین زخم جدایشم کم نموشنه بله زخم که دوا گرفتم آین وجه گریه ما پرسان منه دنیا چیز بگم بله جواب ده دویش که ماین تنها دردی دنیا را برداشت مونه تا که زنده یا بابای بس واده کن و خوشم ده ملاقات ممای بیا که ده شب تنهایی درد دل کنی تمام را دعوت ازی محفل کنی ده خولش ده بوتلی شراب را ده یاد زو بے وفا و چی کنی گبی حرام حلال یک طرفش ده امشاو بلده از خود زندگی کنی خدا خبر است از دلی از مو از دل خوب بے وفا را بدر کنی درس مخروم ده خواه منه تا سهر ششته دلداری کنی شب تنهایی دراز است خیر تنها بیا که شب را یادگاری کنی کافر نشنیده پیش مردم
بیا که یک سجده آخری کنی. این شبی تنهایی است، این شبی دلزاری است، این شبی تنهایی است، این شبی دلزاری است. این غم مکشماره، این غم لاچاری است. که دل خما شوخی منم، دروغ کدنی دل سایی منم. گریه کدامیم شاو خیره، گریه آخری است. خنده منا بله اسمه، این دل بازم کدم یاری منا. از دنیا چطور تشکری کنم، وش گوش طرف بربادیم است. شرم استم پیش از خود خما، زنده مردم از خاطری دیگه. تنها کس از تو خوش نشد، چیز جواب بدم دل خما. درد دل خو ختم کنم، شاید شعر آخری است. شب تنهایی است، شب دلزاری است، شب تنهایی است، شب دلزاری است.